به دلیل بیکاری دست به کاری زدم که تا آخر عمرم باید تقاص پس بدم. ممنون میشم که تا آخر داستان رو گوش کنید و لایک و سابسکرایب یادتون نره. یه دوست قدیمی داشتم، هم روستایی بودیم و از بچگی با هم بزرگ شده بودیم. چند سالی بود که از هم خبری نداشتیم. من رفته بودم شهر و اونم تو همون روستا مشغول بود. تو شهر از پس اجاره خونه بر نیومدم و باید یه فکری به حال خودم میکردم. تو کارخونه کار میکردم و اینکه برگردم روستا واقعا سخت بود. نمیدونستم اگه برم به روستا باید چه کاری انجام بدم. قبل رفتنم به روستا تصمیم گرفتم که اول یه سر برم ببینم اوضاع چجوری است. برای یک نفر خونه اجاره کردن واقعا نمیصرفید. نهایتاً میرم خونه پدر بزرگ میمونم. یکم کار میکنم، اوضاع بهتر میشه. بگذریم. رفتم سمت روستا که ببینم چه خبره. شانسی جوادو دیدم. بعد کلی خوشوبش و احوال پرسی بهش جریانو گفتم و دنبال کار بودم. بهم گفت اوکی، تو بیا من برات کارو جور میکنم. به حرفش گوش کردم و بعد 1 ماه وقتم تموم شد و وسایلا رو آوردم روستا تو خونه پدر بزرگ. همه چیزو اوکی کرده بودم، فقط دنبال کار بودم که به جواد زنگ زدم که ببینم کاری که میگفت چجوری است. اومد و با هم نشستیم سر کوچه‌شون. جواد از بچگی نترس بود و از هیچ چیز باکی نداشت. گفتم خب کاری که میگفتی چیه؟ شدیداً به پول احتیاج دارم. کلی بدهکاری بار آوردم. نشست برام 1/2 ساعت از این ور و اون ور و این که دیگه کار کردن قدیمی و باید کار جدیدی کنیم حرف زد. گفتم خب کار جدید چجوریه؟ چی کار باید کنیم؟ گفت از دوست قدیمی بابام یه چیزی یاد گرفتم. اگه عملیش کنیم کلی پول در میاریم. جواد هر روز با این حرفاش منو کنجکاوتر میکرد و روز به روز علاقم به این کار بیشتر میشد. بالاخره روز موعود فرا رسید و رفتم خونه جواد. هم صحبت شدیم و گفتم خب جواد قراره چیکار کنیم؟ به صورت عجیبی نگام کرد و گفت احضار. دست و پام یخ شد. گفتم چه احضاری؟ مگه دیوونه شدی؟ پدرت مگه با همین کارا دیوونه نشد؟ گفت نه ببین این سری فرق داره. میخوام کاری کنم که ثروت و پول خودش بیاد سمتمون. از طرفی میترسیدم، از طرفی هم کنجکاو بودم که ببینم شاید راست میگه. نشستم و منتظر موندم. جواد رفت تو حیاط تا وسایلای احضار رو بیاره. دستام میلرزید، انگار تو هوای سرد لختم. خلاصه جواد اومد و دیدم تو دستش کاغذ و خودکار و یه تیکه چوب و آینه و چند تا چیز دیگه ای هم بود. با ترس نگاش میکردم ولی اون با لبخند کارشو انجام میداد. کاغذ رو 4 تیکه کرد و اسم یه اجنه رو روش نوشت. کاغذ رو تا کرد. کاغذها رو با فاصله روی چوب گذاشت و آینه رو هم مقابلشون قرار داد. بعد شروع کرد به خوندن چند تا آیه عربی و نمیدونم از این جور چیزا. خلاصه با ترس نشسته بودم و نگاش میکردم. بعد حدوداً 5 دقیقه کارش تموم شد. بهش گفتم خب چی شد؟ اوکیه؟ گفت دقیق نمیدونم ولی فکر کنم همین جوری بود. همینطور خیره نگاهش کردم که گفت شب معلوم میشه. وسایلا رو جمع کرد و هاج و واج برگشتم خونه. اتفاق خاصی نیفتاد و رفتم خونه. شام خوردم و رفتم تو جام که بخوابم، اما انگار از روی سقف خونه صدا می اومد. صدایی مثل راه رفتن. حتما گربه چیزیه ولی این وقت شب آخه. صداها
بیشتر و بیشتر شد و طاقت نیاوردم. گوشیمو برداشتم و چراغش رو روشن کردم. از پله ها رفتم بالا، در بالا پشت بوم رو باز کردم. کل سقف رو نگاه کردم ولی چیزی نبود. خونه ما بلندتر بود و سخت امکان داشت حیوانی بتونه بیاد بالا. بیخیال شدم و وقتی خواستم برگردم از شدت ترس خوف کردم. جلوی در یه موجود قد بلند وایساده بود. چون تاریک بود واضح ندیدمش، ولی چشماش برق وحشتناکی میزد. تا حالا تو عمرم همچین چیزی ندیده بودم. ترسیده بودم و از شانسم شارژ گوشیم 5% شد و دیگه چراغش روشن نشد. خیره به هم نگاه میکرد. منم چشمامو بستم. چند تا صلوات خوندم و با بسم الله گفتن چشامو باز کردم. دیدم خبری نیست. قرار بود پول گیرمون بیاد یا جن زده شیم. خلاصه با ترس تو تاریکی رفتم خونه. ضربان قلبم بالا بود و نفس نفس می زدم. به زور خوابیدم و نفهمیدم که کی خوابم برد. خواب عجیبی دیدم که هنوز برام قابل هضم نیست. خواب دیدم که وسط بیابونم، خالی از هر چیزی. تا چشم کار میکرد فقط زمین خالی بود. یهو جواد با سرعت از اون سمت میاد پیشم و منم ماجرا رو نمیدونستم. بهش ملحق شدم و تا میتونستم فقط میدویدم. همینطور میدویدیم که من پام پیچ خورد و افتادم زمین، ولی جواد همینطور داشت فرار میکرد. همون موجود با قد بلند اومد سمتم و بعدش یهو از خواب پریدم. گیج و ویج به یه جا خیره شده بودم و به خوابی که دیدم فکر میکردم. مغزم راه افتاد و با خودم گفتم این خواب حتما یه ماجرایی داره. جواد کاری کرد که خودش فراریه ولی منو به دردسر انداخته. در واقع همه کاسه کوزه ها سر من خالی شد. به زور قرص و دوا شبم و صبح کردم. حال آشفته‌ای داشتم و انگار کوه کنده بودم. تا 1 ساعت از جام نمیتونستم پاشم. احساس میکردم که مریضی شدیدی گرفتم. یه لعنت به شیطون فرستادم و از جام بلند شدم. کار و باری که نداشتم. مثل همیشه رفتم سراغ جواد. هر چقدر در زدم جواب نداد. به گوشیش هم زنگ زدم ولی انگار نه انگار. آب شده بود رفته بود زیر زمین. تنها زندگی میکرد و مادر پدرش به دلیل مریضی فوت کرده بودن. خلاصه جوابگو نشد. از همسایه‌شون پرسیدم که جواد کجاست، ولی گفتن ازش خبری ندارن. این چه گوهی بود که خوردم؟ دستی دستی خودمو بدبخت کردم. چشام سنگینی میکرد و میخواستم وسط خیابونم بخوابم. انگار کل شبو ازم کار کشیدن. دیدم خبری از جواد نیست. بیخیالش شدم و رفتم خونه. نرسیده تلپ دراز کشیدم وسط حال. چنان خسته بودم که سریع خوابم برد. نفهمیدم چقدر خوابیدم که با یه صدا از خواب پریدم. صدا از آشپزخونه بود. به زور بلند شدم و رفتم آشپزخونه. خبری نبود. یه لیوان آب خوردم و غذا رو گرم کردم و با چشمای بسته غذا میخوردم. یعنی تا این حد خسته بودم. شب شد و خوابیدم. بازم از بالا همون صدای راه رفتم میومد. دقیقاً تو همون ساعتی که اون شب این اتفاق افتاده بود. این سری دیگه بالا نرفتم ولی انگار اون اومد پایین. صدای باز شدن در پشت بوم و پایین اومدن از پله ها واضح معلوم بود. بعد چند لحظه هیچ صدایی نیامد ولی لامپ آشپزخونه روشن شد. دیگه کامل یقین داشتم که جن زده شدم. صبحش رفتم سراغ آخوند مسجدمون. ماجرا رو
بهش گفتم و گفت پسر جان واقعا فکر کردی با این کارا میتونی ثروت به دست بیاری؟ گفتم حاج آقا حالا یه بچگی کردیم، وضعیتم وخیمه، چیکار باید کنم؟ اسم و محل یه نفر رو بهم داد و گفت دعانویس و طلسم کننده نیست، ولی یه آدم معمولیه که از این چیزا سر در میاره. رفتم سراغ همین آدم. بعد سلام علیک ماجرا رو بهش گفتم. موقع گفتن چنان خجالت میکشیدم که کلن رنگم عوض میشد. گفت چطور میخواستی با کمک اجنه پولدار بشی و کار نکنی؟ چیزی برای گفتن نداشتم. شروع کرد به اسفند دود کردن. معلوم بود که این کار است. اصلا از جواد خبری نبود. غیب شده بود. شاید اونم مثل من جنی شده. اگه میدیدمش میآوردمش اینجا برای درمان. گفت جواد کیه؟ گفتم رفیقم، اون این کارو کرده. نگاه عجیبی کرد و گفت کار سخت شد. برای درمان تو به کسی که طلسم رو شروع کرده هم نیاز داریم. با ترس بهش گفتم خب اگه جواد پیدا نشه چی کار میتونم بکنم؟ با یه نگاه ناراحت بهم گفت هیچی، باید حتما پیداش کنی یا فقط یه راه وجود داره که مرده باشه. حالا بیا جوادو پیدا کن. ازش خداحافظی کردم و با ناامیدی در به در دنبال جواد بودم. چند روزی دنبال جواد گشتم. حتما از روستا رفته، چون روستامون کوچیکه و اگه این دور و بر بود پیداش میکردم. برگشتم پیش همون مرد و گفتم حاجی چند روزه دنبالشم ولی پیداش نمی کنم، چیکار باید کنم؟ کلی نشست فکر کرد و گفت چجور جنی میبینی؟ مشخصاتشو بهم بگو. همه چیو بهش واضح گفتم و گفت صبحها خسته میشی؟ گفتم آره دقیقاً، خدا پدرتو بیامرزه. از اول طلسم به اینور اصلا نای پا شدنم ندارم. گفت دوستت جنی احضار کرده که شبا تو رو میبره پیش خودش برای کار، به خاطر همین خسته میشی. بهش گفتم خب چرا من چیزی نمیفهمم؟ گفت بلا فاصله حافظت رو پاک میکنن، شبا براشون تمیزکاری و کلفتکاری میکنی، اونا هم در عوض چیزی بهت میدن، نمیدونم چی، ولی یه وسیله‌ای یا سکه‌ای بهت میدن. ماجرا رو فهمیدم و ترسم کمتر شد. دیدم که اون جن واقعا بهم آسیب نمیزد. فقط وقتایی که اون جن رو میدیدم انگار میومد که منو با خودش ببره برای کار. چند وقته که این ماجرا همینطور ادامه داره. جوادو هنوز پیدا نکردم و ازش خبریم ندارم. شبا کار میکنم و بدون اینکه چیزی بفهمم توی کشوی کمدم سکه های عجیب و کوزه نمایان میشه. از این کار لذت میبرم و هر شب کار برای اجنه ها به راهه. لایک و کامنت فراموش نشه و ممنون که تا آخر ویدیو رو تماشا کردید. روز خوش.